بسم الله الرحمن الرحیم. بحث امروز ماست congenital heart disease یا امراض ولادی قلب. خب عموما تشوشات ولادی قلب در جریان امبریوجنزیس واقع میشه و بیشترین واقعات از یا معمولا در بین یا در جریان هفته سوم الی هشتم صورت میگیره، یعنی در بین هفته سوم الی هشتم اکثریت واقعات ولادی قلب با وجود میاد. در 1% تمام تولدات زنده که میشه امکان داره congenital heart disease موجود باشه یا امراض ولادی قلب که واقعاتش به شکل سپورادیک است. عمده ترین تشوشی که میتونه با وجود بیاد در حقیقت با وجود آوردن شنت های غیر نرمال یا راه های غیر نرمال میان دوران سیستمیک و ریوی است که میتونه شنت به شکل شنت از طرف راست به چپ باشه یا چپ به راست باشه، که خصوصا شنت های چپ به راست مثلا در ابتدا اعراض مشخص نمی داشته باشه یا اسیمپتوماتیک می باشند، اما به مرور زمان وقتی که فشار طرف راست زیاد میشه امکان داره ایزنمنگر سندروم ریورسال شنت به وجود بیاره که بعدا در این مورد ما بحث خواهد کردیم. ابتدایی ترین تشوش که از ventricular septal defect است، مثل که از نامش معلوم میشه در سپتوم یا در حجاب که در بین بطین راست و بطین چپ وجود داره معمولا به وجود میاد. یکی از عمده ترین تشوشات ولادی قلب است یا the most common type در حقیقت می ویزدیس و معمولا با فیتال الکل سندروم یک جا می باشه، یعنی اگر یک مادر در جریان حمل خود با الکل روبرو میشه یا الکل استفاده میکنه، عمده ترین کامپلیکیشن که در قلب از او به وجود میاد، در طفل که در بطنش است، عمده ترین مشکل که در قلب از او طفل به وجود میاد ventricular septal defect خود بود. خب ببینین اگر ما فکر بکنیم از قلب خود یکی رایت اتریوم داریم یا اوزین راست، 4 چنبر است، درست؟ رایت اتریوم، left اتریوم، right ventricle و left ventricle. خب مشکل گفتیم در ventricular septal defect در حقیقت در بین سپتوم یا جداری است که در بین right ventricle و left ventricle قرار داره. حالا اگر همی VSD یا defective ventricular septal defect کوچک باشه معمولا اسیمپتوماتیک می باشه و مرور زمان بسته میشه، اما اگر بزرگ بود وقتی که از left ventricle خون میاد، از left atrium خون میاد به left ventricle، چون فشار طرف left ventricle زیاد است یک مقدار از این خون داخل میشه به right ventricle، یعنی سبب از این میشه که در جریان پلمونری حجم خون زیاد شود، پلمونری هایپرتنشن به وجود میاره که به مرور زمان این شنت ریورس میشه. به این معنی وقتی که فشار طرف راست اول کم بود، فعلا که حجم خون زیاد میشه، فشار طرف راست وقتی که زیاد شد این شنت معکوس میشه و جریان خون از طرف راست داخل میشه به left ventricle، از right ventricle به left ventricle، یعنی در ابتدا داشتیم از left to right شنت، اما وقتی که فشار طرف راست زیاد شد تبدیل میشه به right to left. حالا در ابتدا از طرف چپ خون اکسیژنیتد به طرف راست رفت، اما وقتی که شن معکوس شد خون دی اکسیژنیتد به طرف چپ آمد و قرار است که از left ventricle توسط ابهر به تمام بدن خون دی اکسیژنیتد برسه که معلوم دار است در شخص سیانوسیس به وجود میاد. و وقتی که این شنت ریورس میشه یا ریورسال شنت به وجود میاد، ما یک سندروم را به نام ایزنمنگر سندروم در ساحه میتونیم ببینیم. در ایزنمنگر سندروم سه حالت اساسی یا 3 مشکل اساسی به وجود میاد. اول رایت ventricle هایپرتروفی به وجود میاد، بطین راست بزرگ میشه. چرا بزرگ میشه؟ به خاطر که فشار بطین راست زیاد شده و نمیتونه که با سایز ابتدایی خود پمپ بکنه. دوم پولیسایتیمیا به وجود میاد. چرا باید پولیسایتیمیا به وجود بیاد؟ به خاطر که زمانی که خون دی اکسیژنیتد که از طرف راست به چپ توسط از راه شن داخل شده توسط ابهر به سیستم برسه، هایپوکسیمیا را به وجود میاره و هایپوکسیمیا سبب از این میشه که اریتروپویتین آزاد شوه و بالاخره پولیسایتیمیا به وجود میاد. سوم در نزد شخص کلابینگ به وجود میاد. کلابینگ چرا به وجود میاد؟ کلابینگ در حقیقت تغییر از یا تغییر در ناخونای انگشتاست در نتیجه سیانوسیس، چون قبلا این موضوعات شاید
در داخله بحث کرده باشین. فعلا ما میگیم اگر ریورسال شنت به وجود بیاید، در حقیقت 3 مشکل اساسی به وجود خواهد آمد: رایت ونتریکل هایپرتروفی، پولیسایتیمیا و کلابینگ. از لحاظ تداوی معمولا تداوی جراحی توصیه میشه، اما اگر شنت کوچک بود مشکل نیست و میتونه خودش بسته شود. تشوش دیگه که از اتریال سپتال دفکت است یا نقصه حجاب اوزینی، مثل که در تصویر شما میبینین در جدار که بین اوزین راست و اوزین چپ وجود داره دفکت وجود داره و عمده‌ترین نوش اوستیوم سکندوم است که تقریبا 90% واقعات تشکیل میده. اوستیوم پرایموم هم موجود میباشه، اما معمولا با داون سندروم یک جاست اوستیوم پرایموم. از لحاظ کلینیک دو چیز را که بسیار زیاد شما متوجه باشین: در کسایی که مصاب به ASD هستند یا اتریال سپتال دفکت دارند، شما سپلیت اس2 را میتونین به بسیار صورت آسانی ازغا بکنید، یا در ازغای از این مریضا میتونین سپلیت اس2 را ببینید. چرا سپلیت اس2 با وجود میاد؟ شما در تصویر ببینید اگر ما داشته باشیم ببخشید لفت ونتریکل در اینجا، رایت اتریوم، لفت اتریوم، رایت ونتریکل و لفت ونتریکل. از رایت ونتریکل باز پلمونری آرتری منشأ میگیره که توسط پلمونری آرتری به لنگز روان میکنه خون دی اکسیژنیت ده، و لفت ونتریکل محتوی خود به ابهر تخلیه میکنه. حالا شما ببینید زمان که ما گفتیم در یک شخص که ASD داره یا اتریال سپتال دفکت داره، معلوم دار است چون دفکت در این قسمت وجود داره، یک توسط فشار در لفت اتریوم نسبت به رایت اتریوم زیاد است، یک مقدار خون از لفت اتریوم داخل میشه به رایت اتریوم. در این تصویر شما میبینید چون فشار در لفت اتریوم زیاد است، در حالت ابتدایی از لفت اتریوم جریان خون داخل میشه به رایت اتریوم. وقتی که به رایت اتریوم داخل شد بعدا میای بر رایت ونتریکل، حجم در دوران پلمونری زیاد میشه و سبب از این میشه که یک مقدار وقت زیاد را بگیره تا تخلیه شود به پلمونری آرتری. به این معنا که پلمونری والف نسبت به آورتیک والف به صورت مؤخر بسته میشه، بنان سپلیت S2 با وجود میاد. شما میفهمین که S2 زمان با وجود میاد که آورتیک والف و پلمونری والف بسته میشه، اما چون اینجا حجم زیاد میشه بنان پلمونری والف نسبت به آورتیک والف به صورت مؤخر بسته میشه. چیز دیگه که بسیار مهم است، شما ببینید اگر در حالت نرمال ما یک شخص که مصاب به دیویتی باشه او را ما مطالعه بکنیم، یک شخص که دیویتی داره یا دیپ ونس ترومبوزیس داره و از این کتله ترومبوتیک یک امبولی جدا شده، در حالت نرمال سیر میکنه وقتی که سپتوم خراب نباشه، سپتوم مکمل بس اگر بسته باشه، طور سیر میکنه که میایه بر رایت اتریوم، از رایت اتریوم به رایت ونتریکل و از رایت ونتریکل داخل دوران پلمونری میشه، پلمونری امبولیزم با وجود میاره. اما اینجا یک امکان دیگه وجود داره، چون مشکل سپتوم وجود داره، اینجا یک راه غیر نرمال وجود داره. بنان اشخاصی که دیویتی دارند اگر دیویتی داشته باشه، امبولی وقتی که شوت شد به رایت اتریوم آمد، امکان داره که از طریق از این دفکت داخل شود به لفت اتریوم یا اوزین چپ و از اوزین چپ داخل شود به بطین چپ، از بطین چپ توسط ابهر به سیستم میره. امکان داره در نهایت سبب تشوشات شود، یعنی آفات در جریان سیستمیک وقتی که امبولی داخل میشه امکان داره در یکی از نقاط بدن سبب تشوش شود که این نوع امبولی را باز ما پارادوکسیکال امبولیزم میگیم. چرا؟ وقتی به خاطر که از طرف راست منشأ گرفته بود و باید پلمونری امبولیزم به وجود می آورد، این امبولی که از دیویتی جدا شده باید پلمونری امبولیزم به وجود می آورد، اما از خاطر از این دفکتی که در اینجا وجود داره به دوران سیستمیک رفت و بالاخره در یکی از نقاط یا در دوران شریانی امبولی را به وجود آورد، به نام پارادوکسیکال امبولیزم یاد میشه. تشوش دیگه که ما امروز مطالعه میکنیم پاتن داکتوس آرتریوسیس است. پاتن داکتوس آرتریوسیس چه وقت به وجود میاد؟ زمانی که داکتوس آرتریوسیس بسته شدنش ناکام شود یا پروسه بسته شدن داکتوس آرتریوسیس اگر ناکام شد، بالاخره تشوش میتونه به وجود بیاد. شما میفهمین در حیات داخل رحمی لنگز کلاپس می باشه و توسط پاتن داکتوس آرتریوسیس ارتباط بین پلمونری آرتری و ابهر بعد از نقطه که ابهر شعبات اصلی خود میته، یعنی بعد از آورتیک آرچ یک ارتباط موجود می باشه و ارتباط توسط داکتوس آرتریوسیس تامین میشه.
معمولا با کانجنیتال روبلا توأم می باشه و شما در این تصویر مشاهده بکنین اگر داشته باشیم عضین راست داشته باشیم، عضین چپ، بطین راست داشته باشیم و بطین چپ، شما میفهمین که از رایت ونتریکل پلمونری آرتری منشأ میگیره. درست است؟ از لفت ونتریکل ابهر منشأ میگیره یا محتوی خود به ابهر تخلیه میکنه. وقتی که ابهر منشأ گرفت در ناحیه آورتیک آرچ 3 شعبه اساسی میده. از لحاظ آناتومی شما خوانده نیره 3 شعبه اساسی میده. پایین تر از این 3 شعبه یک دکت در حیات داخل رحمی باز است که ارتباط بین سیستم پلمونری، سیستم دوران ریوی و دوران سیستمیک نگاه میکنه. حالا مشکل در کجا پیدا میشه؟ اگر از رایت اتریوم به رایت ونتریکل خون بیایه و از رایت ونتریکل به پلمونری داخل شوه، زیاد امکان داره بیایه به طرف لنگز، چرا که فشار به طرف سیستمیک بلند است. بسیار کم امکان داره که چای انتخابی داخل از این دوران شوه. اما زمانی که از لفت اتریوم به لفت ونتریکل میایه خون و از لفت ونتریکل بیایه به طرف پایین به شعبات اساسی خود خون بده، بعدا داخل از این دکت میشه. وقتی که داخل از این دکت شد، یک مقدار خون اضافی داخل دوران ریوی میشه و بالاخره پلمونری هایپرتنشن به وجود میاره. فشار زمانی که به این طرف زیاد شد، ریورسشن به وجود میاد. در ابتدا فشار طرف سیستمیک زیاد بود، داخل دوران ریوی خون شده بود، اما وقتی که فشار در این قسمت زیاد میشه، پلمونری هایپرتنشن به وجود آمد، ریورس یعنی امکان داره به مرور زمان سبب ریورس شدن شنت شوه و خون دی اکسیژنیتد از دوران ریوی داخل شوه به دوران سیستمیک. اینجا یادتون باشه از لحاظ کلینیک یک چیزی که بسیار زیاد مهم است. در شخص وقتی که خون دی اکسیژنیتد به خون سیستمیک داخل میشه، معلوم دار است که سیانوزس به وجود میایه، اما این سیانوزس در پاتندکتوس ارتریوسس در اطراف سفلی می باشه. یعنی در جریان تولد معمولا امکان داره ایسیانوزس بعد از تولد در اطراف سفلی به وجود بیاید. چرا؟ جریان خون تا این قسمت نرمال است. وقتی که از لفنتریکل خون اکسیژنیتد میاد، به اطراف سفلی به اندازه کافی جریان اکسیژنیتد رسیده. پایین تر از این قوس به اطراف سفلی به اطراف علوی به اندازه کافی خون اکسیژنیتد رسیده. پایین تر از این قوس که به اطراف سفلی قرار است خون برسه، بناهن خون دی اکسیژنیتد همراهش یک جا شده و سیانوس لوور اکسترمایتیس موجود می باشه. در جریان تولد امکان داره به شکل اسیمپتوماتیک باشه، به شکل غیر عارضی باشه، اما وقتی که یا وجود داره که ما یک هولوسیستالیک ماشین لایک مرمره اسخا کرده بتانیم. بازم تکرار میکنم، اگر ریورسال شنت با وجود آمد، اگر ایزنمنگر سندروم با وجود آمد، در نتیجه سیانوسس در اطراف سفلی با وجود می آید، به خاطر از اینکه پی دی ای یا پاتندکتوس ارتریوسس از ناحیه شعبات اصلی ابهر یا از ناحیه قوس ابهر به پایین منشأ میگیره، بنان سیانوزس در اطراف سفلی به وجود خواهد آمد. بحث دیگه ما است تترالوجی آف فالوت. مثل که از نامش معلوم است 4 تشوش یا پاتولوژی اساسی را شما میتونین در این حالت مشاهده بکنین. خب قبل از اینکه راجع به تترالوجی آف فالوت گپ بزنیم، یک موضوعی که جمان تداوی از اشخاص است. تداوی پاتندکتوس ارتریوسس اندومتاسین است. اندومتاسین چرا ما توصیه میکنیم؟ به خاطر که اندومتاسین سویه پروستاگلاندین ای را پایین میاره و وقتی که پروستاگلاندین ای پایین شد، سبب از این میشه که دکت بسته شود، چرا که سبب بازنگه داشتن خود از این دکت پروستاگلاندین ای است و توصیه اندومتاسین سبب پایین آوردن پروستاگلاندین ای میشه و دکت بسته میشه. این در تداوی پاتندکتوس ارتریوسس. خب در تترالوجی آف فالوت مثل که قبلا گفتیم 4 تشوش اساسی را ما میتونیم مطالعه بکنیم. به این معنا اگر داشته باشیم رایت اتریوم و لفت اتریوم، تشوش در کجا به وجود میاد؟ تشوش ابتدایی
شما میفهمین که اینجا رایت ونتریکل و اینجا هم لفت ونتریکل وجود داره. از رایت ونتریکل پلمونری آرتری و از لفت ونتریکل ابهر منشأ میگیره. خب ابتدایی این تشوش در پلمونری آرتری استنوسیس موجود می باشه. استنوسیس در پلمونری آرتری موجود می باشه. تشوش ابتدایی ما گفتیم تترالوجی آف فالوت 4 مشکل اساسی وجود داره. یعنی تضایق در مجرای بطین راست موجود می باشه. تخلیه بطین راست به مشکل مساب می سازه. دوم VSD موجود می باشه. ventricular septal defect قبلا بحث کردیم. در جداره که در خود ونتریکل وجود داره در این دفکت موجود می باشه. در حالت نرمال باید ابهر در این قسمت باید ابهر از لفت ونتریکل منشأ بگیره، اما در اینجا مشکل در زمان با وجود میایه زمان با وجود میایه که ابهر اووررایت شده. ابهر میایه به طرف راست معمولا و در ناحیه نزدیک از این دفکت ونتریکولار سپتال منشأ میگیره. به این معنا که هم خون از لفت ونتریکل میگیره و هم خون میگیره از رایت ونتریکل. یعنی هم خون دی اکسیژنیتد به ابهر داخل میشه و هم خون اکسیژنیتد به ابهر داخل میشه. سوم در رایت ونتریکل هایپرتروفی به وجود میاد. چرا باید رایت ونتریکل هایپرتروفی به وجود بیاد؟ به خاطر از اینکه وقتی که از رایت اتریوم جریان خون به رایت ونتریکل بیایه، در مقابل مجرای بیرونی یا ساحه‌ای که باید رایت ونتریکل تخلیه شوه استنوس وجود داره و در رایت ونتریکل فشار بلند میره، چون باید با یک فشار زیاد از این مجرا جریان خون عبور بکنه. از طرف دیگه اینجا یک دفکت هم تیار وجود داره. وقتی که فشار رایت ونتریکل زیاد شد خون دی اکسیژنیت یک مقدار داخل میکنه به ابهر، درست است؟ به شکل سیانوزس تظاهر میکنه. پس 4 مشکل اساسی: اول در مجرای بیرونی یا در مجرای بطین راست تضایق یا استنوسیس موجود می باشه، ventricular septal defect موجود می باشه، overriding of aorta موجود می باشه که هم از بطین راست خون میگیره و هم از بطین راست و هم از بطین چپ خون میگیره. و مشکل چهارم right ventricle hypertrophy خواد بود. خب در این اطفال که وقتی که پیدا میشن، چون در پلمونری آرتری استنوزس وجود داره و در جریان ابهر خون دی اکسیژنیت داخل شده، معمولا این اطفال سیانوتیک میشن و دیگری از این شنت مربوط میشه به درجه استنوسس. اگر استنوسس کم باشه این شنت هم کوچک خواد بود و اگر استنوسس زیاد باشه معلوم دار است که فشار بطین راست زیاد میشه و این شنت هم بزرگ شده میره و بالاخره جریان خون دی اکسیژنیتد به سیستم داخل میشه. یک چیز دیگه که در این مریضا بسیار زیاد عام است، در کسایی که کاهل هستند یا مریضای کاهلشان بسیار عام است و خوبتر در تشخیص کمک میکنه، ای است این اشخاص زمانی که تمرین میکنه با تمرین سیانوز از اینا زیاد میشه. هر چقدر که تمرین کرده میرن جریان خون به مو اندازه به سرید جریان خون دی اکسیژنیت داخل ابهر میشه و به نقاط مختلف بدن میرسه، سیانوز از اینا سریع میشه. اما وقتی که اینا میشینن سکوات داون، وقتی که ما میگیم نه بعد 2 پای، وقتی که میشینن فشار در این قسمت ابهر زیاد میشه. فشار در ابهر وقتی که بلند رفت سبب از این میشه که جریان خون به اندازه کافی اجازه نده جریان خون دی اکسیژنیت که پوره داخل شه بر این قسمت. یک قسمت زیاد خون او وقت باز با یک فشار زیاد به پلمونری آرتری داخل میشه، به لنگز میره و به می شکل سیانوز از اینا کم میشه. دوباره وقتی که اینا تمرین میکنن باز سیانوزش شدید شده میره. یعنی در حقیقت یک شنت رایت تو لفت است. تترالوجی اف فالوت شنت رایت تو لفت است. چرا؟ که در ابتدا به خاطر از این استنوسس از طرف راست به طرف چپ خون دی اکسیژنیتد انتقال شده. حالا در اکسری از این اشخاص اگر متوجه شوین بوت شپ هارت میتونین دیده. بسیار به صورت واضح شما این تصویر میبینین، میتونین بوت شپ هارت مشاهده بکنین که در تشخیصش بسیار زیاد کمک میکنه. اگر شما جای بوت شپ هارت میبینین پس تشخیص شما خواد بود تترالوجی آف فالوت. خب ترانسپوزیشن آف گریت وزلز، ببخشید در اینجا فراموشم شده اسپل. ترانسپوزیشن آف گریت وزل به این معنا در حالت نرمال اوزین راست اوزین چپ
بطین راست و بطین چپ. خب در حالت نرمال از left ventricle ابهر منشأ میگیره، از right ventricle pulmonary artery منشأ میگیره. اما در transposition of great vessel این مشکل معکوس میشه. به این معنا این حالت معکوس میشه، به این معنا که از right ventricle ابهر منشأ میگیره aorta و از left ventricle pulmonary artery منشأ میگیره. شما اینجا متوجه باشین وقتی که خون از right ventricle آمد از right atrium یا اوزین راست آمد به بطین راست، از بطین راست خون داخل میشه به ابهر. هدف ما است که خون دی اکسیژنیتد داخل میشه. توسط ابهر باید به تمام سیستم برسه و از سیستم معلوم دار است که دوباره خون دور میخوره به رایت اتریوم و به می شکل سرکولیشن داره. درست؟ طرف دیگر متوجه میشیم. از left ventricle میایه، از left اتریوم میایه به left ventricle، از بطین چپ میایه داخل میشه خون به بطین به ابهر و شما میفهمین ببخشید به پلمونری آرتری، چون اینجا خود مشکلی است که پلمونری آرتری منشأ گرفته. شما میفهمین که پلمونری آرتری این خون میبره به لنگز یا ریه ها و ریه دوباره ایره میاره به اوزین چپ. یعنی دو سیستم، دو دوران که قطعا با هم دیگر در تماس نیستند اینجا به وجود آمده که این برای امکان نداره در این حالت یک حیات نرمال موجود باشه. امکان نداره شخص در این حالت بتانه زنده باشه، چون معلوم دار است وقتی که از رایت اتریوم به رایت ونتریکل، از رایت ونتریکل به ابهر بیا، از ابهر دوباره به رایت اتریوم میاد، هیچ جای این دو دوران با هم دیگر میکس نمیشن، با هم دیگر مختلط نمیشه. پس یگانه راه زندگی است که در اینجا یک دریچه را باز بکنیم. در یکی از نقاط باید یک شنت باز شود تا این دو دوران با هم دیگر میکس شوند. درست؟ خب عمده ترین دریچه که میفهمین پاتن داکتوس ارتریوسس، باید ایره ما داکتوس ارتریوسس باید ما باز نگاه بکنیم. قبلا در پاتن داکتوس ارتریوسس ما دکت بسته میکردیم با دادن اندومیتاسین که سویه پروستاگلاندین ایره پایین بیاره، اما در این اشخاص بخاطر یگانه راه زنده بودن از یا فقط در این اطفال می است که ما یک شنت ایجاد بکنیم یا حداقل این دکت باز نگاه بکنیم تا این دو دوران با هم دیگر یک ارتباط پیدا بکنن. بناهن ما بر اینا پروستاگلاندین ایره توصیه میکنیم. اینا به شکل سیانوس ابتدایی تظاهر میکنن یا طفل زمانی که پیدا میشه سیانوتیک میباشه، به خاطر ازی که ابهر دوباره به اوزین راست میآید و از اوزین راست به بطین راست، از بطین راست به ابهر و دوباره این سرکل داخل میشه. به می شکل از اوزین چپ به بطین چپ و از بطین چپ به جای که به سیستم بره دوباره میره به لنگ، دوباره این سیستم داخل میشه. پس یگانه راهی است که ما باید شنت درجه به وجود بیاریم. پاتولوژی دیگه که از ترانکوس ارتریوسس. در ترانکوس ارتریوسس مشکل اساسی زمانی است که یک اویه واحد از هر دو بطین منشأ میگیره. یعنی هر دو بطین اگر شما متوجه شوین یک اویه واحد از اونا منشأ میگیره که باز هم خون دی اکسیژنیتد و اکسیژنیتد در اینجا با هم میکس میشن. به این معنا در این قسمت به این شکل از left ventricle و right ventricle یک اویه واحد منشأ میگیره و بعدا اینا باز تقسیم میشن به ابهر، از left ventricle ابهر و از right ventricle پلمونری. مشکلی جاست که خون دی اکسیژنیتد و خون اکسیژنیتد در این ساحه میکس میشه و بالاخره از طریق ابهر خون دی اکسیژنیتد با نقاط مختلف بدن میرسه، بنان به شکل سیانوس ابتدایی یا مقدم تظاهر میکنه. تشوش دیگه ترایکاسپید اتریزیاس. شما میفهمید ما اصطلاح اتریزیا را چی وقت استفاده میکنیم؟ زمانی که لومن یا لومن خود یک چوب ساخته نشه ما میگیم که ترایکاسپید اتریزیا. مثلا شما در این تصویر ببینین رایت اتریوم است و رایت لفت اتریوم، رایت ونتریکل و لفت ونتریکل. خب ببینین
در این حالت خود والو یا دسام ترایکاسپید نمو نمیکنه یا ناکام میشه که دیولپ بکنه. بناهن وقتی که جریان خون از تمام از وریدای بزرگ برای تتروم بیایه، از سوپر وینا و انفیر وینا راه دیگه وجود نداره که داخل شوه به رایت ونتریکل، چون در اینجا دسام بسته است. اما یک گپ است که معمولا ترایکاسپید اتریزیا با ASD یک جا می باشه یا با اتریال سپتل دفکت یک جا می باشه. وقتی که خون آمد، خون از سیستم میای مستقیم به لفت اتریوم داخل میشه. درست است؟ یعنی در این شخص شنت راست به چپ در این حالت با وجود میایه. بطین راست هایپوپلاستیک می باشه چون فعالیت نمیکنه در این حالت و معمولا با ASD یک جا می باشه که به شکل ارلی سیانوسیس تظاهر میکنه. یک بحث بسیار زیاد مهم دیگه که امروز مطالعه میکنیم کارکتیشن آف آورتا است. کارکتیشن آف آورتا چی است؟ کارکتیشن آف آورتا در حقیقت تنگ شدن یا نازک شدن مجرای ابهر است که به دو فرم میتونیم مطالعه بکنیم، یکی انفانتایل فرم و دوم ادالت فرم. شما در تصویر میبینین ابهر منشأ گرفته از لفت ونتریکل، درست است؟ این بطین چپ و از بطین چپ ابهر منشأ گرفته، نرمال است، مشکل نداره. درست؟ شما میبینین شعبات را که در این قسمت میته، این شعبات 3 شعبه اساسی را که ابهر میته، ابهر نرمال است اما بعدا یک ساحه تنگ یا متضایق اختیار میکنه، یک حالت تنگ یا متضایق اختیار میکنه. در حقیقتی کارکتیشن ابهر است. خب دو شکل داره، یکی شکل انفانتایل است و دوم شکل ادالت تایپ است. در شکل انفانتایل معمولا با پاتن داکتس آرتریوسس یک جا می. اما یک چیزی که مهم است برای شما، موقعیت ازی بسیار مهم است. شما باید موقعیتش بسیار به صورت درست بتونین فهمیده، چون تظاهرات کلینیکی ازی باز مربوط از اون موقعیتش میشه. ببینین زمانی که ما راجع به کارکتیشن ابهر نو انفانتایل گپ میزنیم، مثل که قبلا یادآوری کردیم، 2 دانه اوزین و 2 دانه هم بطین، راست و چپ، راست و چپ. خب نو انفانتایل چطور میتونیم توضیح بکنیم؟ از رایت ونتریکل میفهمین که پالمونری آرتری منشأ میگیره، از لفت ونتریکل ابهر. زمان که ابهر منشأ میگیره 3 شعبه اساسیش در اینجا ازش جدا میشه، درست است؟ 3 شعبه اساسی که به اطراف اولوی جریان خون میرسونه. موقعیت کارکتیشن فرم انفانتایل یا شکل انفانتایل از خود ساحه شعبات قوس ابهر به دستل، اما در اینجا شما میفهمین که داکتوس آرتریوس وجود داره. از شعبات قوس ابهر به دستل و پراکسیمال از داکتوس آرتریوس واقع است، یعنی در بین داکتوس آرتریوس و بعد از قوس ابهر در این قسمت معمولا این مشکل به وجود میاد. از لحاظ کلینیکال شما متوجه شوین کدام مشکلات شما پیدا میکنین وقتی که جریان خون دی اکسیژنیتد از رایت اتریوم داخل رایت ونتریکل شوه، از رایت ونتریکل داخل میشه به پالمونری آرتری، باید سیر بکنه به طرف ریه ها. وقتی که در این قسمت میرسه جریان خون داخل از این دکت میشه. چرا داخل میشه؟ چرا این خون دی اکسیژنیتد داخل دوران میشه؟ به خاطر که در این قسمت یک نازکی جدار یا یک مجرای تنگ جدار وجود داره. فشار در این قسمت پایین است و فشار طرف پالمونری بلند است. بنان به بسیار صورت آسانی جریان خون دی اکسیژنیتد میتونه از این دکت بگذره و داخل از این سیستم شوه، به خاطر از این مجرایی که در یا کارکتیشن که در این قسمت وجود داره. حالا فعلا بازم تکرار میکنیم، از کارکتیشن به بالا خود جریان درست است، به اندازه کافی جریان خون به اطراف علوی رفته، اما به اطراف سفلی خون دی اکسیژنیتد میره. وقتی که خون دی اکسیژنیتد آمد، لوور اکسترمایتیز سیانوزیس بر شخص پیدا میشه و معمولا با تورنر سندروم یک جا می باشه. نو ادالت تایپش اگر ما مطالعه بکنیم، ابتدایی ترین چیز اولی که در ادالت تایپ با پاتن داکتس آرتریوسس یک جا نمی باشه. شکل ادالتش با پاتن داکتس آرتریوسس یک جا نمی باشه و معمولا بعد از قوس ابهر واقع میشه. شما در تصویر ببینین
رایت اتریوم، رایت ببخشید لفت اتریوم، رایت ونتریکل و لفت ونتریکل. خب گفتیم از لحاظ موقعیت خود از قوس ابهر به دستل واقع میشه، به این معنا که سه شعبه که ابهر در این قسمت جدا کرد به اطراف اولوی به دستل ازی در این قسمت کوارکتیشن به وجود میاد. درست است؟ خب مشکل در کجا پیدا میشه؟ زمانی که از رایت اتریوم خون دی اکسیژنیتد به رایت ونتریکل آمد، از رایت ونتریکل توسط پلمونری آرتری به لنگز میره و از لنگز یا از ریه ها دوباره خون اکسیژنیتد داخل میشه به لفت اتریوم، از لفت اتریوم میایه به لفت ونتریکل، از لفت ونتریکل زمانی که داخل ابهر میشه، چون در این قسمت ساحه تنگ وجود داره، کوارکتیشن ابهر وجود داره، با فشار بسیار بلند به این سه شعبه یا به اطراف سفلی به اطراف علوی جریان خون داخل میشه. به این معنا که در اطراف علوی هایپرتنشن به وجود میایه، در اطراف علوی یا در اپر ساید هایپرتنشن به وجود میایه و در اطراف سفلی یا در لوور اکسترمایتیز هایپوتنشن به وجود میایه. هایپو در اطراف علوی یا در اپر اکسترمایتیز هایپرتنشن موجود می باشه و در اطراف سفلی هایپوتنشن موجود می باشه. اگر شما نبض در اطراف علوی و در اطراف سفلی در کوارکتیشن ابهر در نزد کاهلا ببینین، نبض بسیار ضعیف می باشه، پلس ضعیف در اطراف سفلی می باشه، اما در اطراف علوی پلس خب قوی می باشه. در اطراف علوی فشار بلند می باشه، در اطراف سفلی فشار پایین می باشه، هایپوتنشن موجود می باشه. علاوه چیزی که دیگه از زیاد مهم است در این قسمت، یک تعداد شرايين جانبی مجبور است که به وجود بیاد تا به اطراف سفلی جریان خون ادامه بده. به این معنا شرايين کولترال تشکیل میشه و این شرايين کولترال باید خون انتقال بده از ساحه فشار بلند به ساحه پایینتر از کوارکتیشن. در همین جریان یک مقدار شرايين جانبی به امتداد انترکوستال آرتری منشأ میگیره و به امتداد انترکوستال آرتری زمانی که شرايين منشأ بگیره، چون فشار بلند است، انگورجمنت خود اویا در اینجا صورت میگیره، بزرگ شدن از این شرايين خصوصا انگورج آرتریز. وقتی که اکثری از این مریضایی که مصاب به کوارکتیشن ابهر هستند ببینین، به خاطر موجودیت همین انگورج آرتریز بالای ربس فشار آورده و ناچ یا فررفتگی را در اینا میتونه با وجود بیاره. مثلا شما در اینجا بسیار به صورت واضح میتونین از کولترال که منشأ گرفته در نقاط مختلف ناچ به وجود آورده، یک فررفتگی را در داخل ربس به وجود آورده. خب با همین بحث موضوع congenital heart disease تمام میشه و خب عموما ما تشوشات را که امروز مطالعه کردیم در شنت های right to left shunt، left to right shunt و همچنان تشوشات را مثلا transposition of great vessel مطالعه کردیم، کوارکتیشن ابهر مطالعه کردیم. خدا کنه که فهمیده باشیم.